آقا شیب 12%. ماشین من همیشه آمپر میکشه تو سربالایی ها، یعنی به این خط آبی هم نمیرسه، زیر آبی همیشه. الان ببین کجا وایساده، تازه فنم روشن کردم الان با دنده 1، فشارم بهش نمیارم، دارم یواش میرم. کیا میدونن که این دلیلش از چیه آمپر میره بالا؟ اتصال بدنه هم گذاشتم، رادیاتورم هم مسیه، گردش آبم هم خوبه دیگه، نمیدونم دیگه. فیلرم زدم، فیلرم هم خوبه. هر کی میدونه تو کامنت ها بهم بگه منو از این به قول گفتنی آمپر بالایی و از این استرس نجات بده. نمیدونم باید چیکار کنم، سربالایی نمیتونم بیام، تازه الان هوا هم خنکه. ممنون میشم راهنمایی کنید.